سابسکرایب کردن چینل هم از یادتان نره. به نام خداوند متعال یک سیستم چوکات نامی استاتیکی داریم که 4 منزله است. این می‌خوایم که توسط سافر ساب تحلیل و دیزاین کنیم که به خاطر ترسیم شکل جیومتریش میتونیم که از تمپلیت گرید اونلی و یا از 2D فریم استفاده کنیم، چون شکل متناظر است میشه که راستن از 2D فریم استفاده کنیم. سیستم واحدات را که ما در نظر داریم تون فورس متر که قبل انتخاب شده به اساس 2D فریم انتخاب میکنیم. نمبر اف استریز تعداد منازل 4 است. نمبر اف بیس که است تعداد بایش که 3 وایه داریم. اینجا 3 برش انتخاب میکنیم. استری هایت که متفاوت است و بیویت هم متفاوت است. پس به او اساس ما یوز کستم گرید اسپیسینگ انلوکیت انتخاب میکنیم. ادیت گرید چک میکنیم. اسپیسینگ نیم وایه اول ما که است البته از طرف چپ به راست 7.35 است. وایه وسطی که است 6.35 است و وایه کناری دست راست که است 7.35. به این ترتیب ارتفاع منزل اول ما که 30 میلیمتر است و ارتفاع 2, 3 و 4 که 3 متر است که انتخاب شده است. بعد باش میگیم که اوکی. بعد از اوکی باز هم باش میگیم که اوکی. شکل 3D را آف میکنیم، شکل 2D را میمونیم. از ربر بنزوم انتخاب میگیریم، سایر با خود سلکشن میگیریم تا سیستم برای ما انتخاب شود. میشه که از کماند 5 استفاده کنیم تا به قسمت مرکزی بیاریم. نظر به سوال ما که است اتکاهای ما اتکای پنگ نیست، البته اتکای سخت است. به این اساس ما از 4 اتکا را انتخاب میکنیم یا سلکشن میگیریم. در اساین میم، جوینت میم، در ریسترینتس اتکای سخت کلیک میکنیم و بعد باش میگیم اوکی. از لحاظ شکل هندسی یا جیومتری ترتیب شد. از این بعد کس لودینگ برش معرفی میکنیم که قبل از لودینگ ما 2 نوع لودینگ داریم که البته در منازل بالایی کس یعنی کدام لودینگ را که ما جمعوری بار کردیم سلفیت شامل دیش نیست، تنها سوپر دید لود است که به خاطر از باید 2 لود باید ما معرفی کنیم که تا توسط یک لود کامبینیشن بود ما انالایز و دیزاین شد که به این اساس ما در دیفاین میم در لود پترن میم یکی دید لود است که ابعاد مقدماتی است یا خودش میگیریم. بعد در تایپ میم در مور کلیک میگیم، در مور که آمدیم اینجا سوپر دید انتخاب میکنیم که باش میگیم که سوپر دید لود. اینجا برش انتخاب میگیم که اد نیو لود پترن و بعد باش میگیم که اوکی. بعد در دیفاین میم در دیفاین لود کامبینیشن در لود کامبینیشن اد نیو کامبو یک نام برش میمونیم C1. بعد در دید کاست چون ابعاد مقدماتی است که ما خودمون برش حالت سافر معرفی میگیم یعنی ان فاکتور است، پس ما اینو برش فاکتور 1.4 میگیریم، اد کلیک میکنیم و سوپر دید لود که چون قبل فاکتور است در به زور 1 میگیریم و بعدا برش میگیم که اد و اوکی و بعدا هم برش میگیم که اوکی. یعنی بارگذاری که سر از این میکنیم از سر سوپر دید لود میگیریم که یعنی که فاکتور شدگی است و اینجا برش ما ان فاکتور معرفی کنیم یعنی که در لود کامبینیشن ان فاکتور است. پس به این اساس کس نظر به سوالی که ما داریم در منزل نهایی در 2 وایه کناری که هست بار متشریک که سر شامل کرده اساین می فریم لود دیستریبیوتد. حال برش میگیم که بار متشریک که ما داریم 4 تن فورس بر متر در 2 وایه داریم سر تا آخر اپلای برش میگیم که اوکی. در وایه وسطی منزل نهایی بار متشریک ما داریم 2 تن فورس بر متر در اساین می فریم لود دیستریبیوتد. در قسمت برش میگیم که بار متشریک 2 تن فورس بر متر سیر برزن هم برش میگیم که اپلای و اوکی. با این ترتیب در قسمت در دوایه کناریش اینجا بار متشریک ما داریم 5 تن فورس بر متر است که سلکشن میگیریم اساین فریم لود دیستریبیوتد. اینجا برش انتخاب میکنیم 5 تن فورس بر متر اپلای و اوکی. با این ترتیب دوایه وسطی منازل بینی که است 3.5 تن فورس بر متر داریم، این انتخاب میکنیم اساین میم فریم دیستریبیوتد. در قسمت برش میگیم که 3.5 تن فورس بر متر اپلای و شکل جیومتری و لودینگ ما معرفی شد. حال ما مواد را که ما در نظر داریم یعنی مقاومت فشاری کانکریت و مقاومت کشی فولاد و ابعاد مقدماتی را حال برش ما معرفی میکنیم. قبل باید ما متریال معرفی کنیم که با این اساس در دیفاین میم در متریال در قسمت اد نیو متریال کلیک میکنیم. در قسمت قدم اول در متریال تایپ کانکریت انتخاب میکنیم. اگر مارک مطلوب ما در قسمت بود خب ما میتونیم کراس از استفاده کنیم. اگر نبود در استاندارد میم یوزر کلیک میکنیم برش میگیم که اوکی. در قسمت برش یک نام میدیم مثلا مارک مقاومت فشاری کانکریت ما در قسمت 250 در نظر گرفتیم که در اینجا برش ما ام 250 نشون میدیم. وزن هجومی که است 2400 کیلوگرم فورس متر مکعب است. انتر. مدل ارتجاعات کانکریت که است 15100 ضرب جذرش کودش در این سافیر که است SQR است قوس شروع. مارک کانکریتی که ما داریم 250 است قوس بسته. واحدی که ما داریم کیلوگرم فورس سانتی متر مربع داریم. انتر. راستن برای ما کالکولیت میکنم.
پاسینگ ریشیو را ما 0.18 در نظر میگیریم. به این اساس البته اسپسیفاید کانکریت کمپرسیو استرنت یا مقاومت فشاری کانکریت که ما در نظر داریم 250 کیلوگرم فورس فی سانتی متر مربع داریم. انتر راستن بر ما کالکولیت میکنه و اکسپکتد کانکریت کمپرسیو استرنت ما میتونیم که معادل به اف سی پرایم بگیریم که 2500 انتخاب میکنیم و بعد برش میگیم که اوکی. مارک کانکریت معرفی کنیم. اول ما میایم سر مارک فولاد. اد نیو متریال کلیک میکنیم. در قسمت در متریال تایپ ریبار انتخاب میکنیم. اگر به اساس گریدی که ما داریم راستن از اینجا بگیریم از اینجا میشه. اگر بخوایم که دیگه ارقامش ما تغییر بدیم و به اساس مایل خود انتخاب کنیم، شما میتونید که در استاندارد بین یوزر انتخاب کنیم. اوکی. در قسمت اینجا باش میشه که برش یک نام بدین. مارک 4200. وزن حجمی فولاد که است 7850 کیلوگرم فورس متر مکعب است. انتر. و معادل ارتجاعیت فولاد 2.04 ضرب 10 به نمای شفت 6 10 به نمای 6 اسپیس کیلوگرم فورس فی سانتی متر مربع. انتر. راستن برای ما ایره کالکولیت میکنه. پایین ترتیب مینیمم یلد استرس یعنی مقاومت کشی فولاد ما در حالت یلدش 4200 کیلوگرم فورس سانتی متر مربع است. انتر. حالا پایین ترتیب مینیمم تنزایل استرس یعنی اف یو که است ما 50% اف وای در نظر میگیریم یعنی که 42000 ضرب 1.50. با عین ترتیب expected yield stress یا FY ایره ما میتونیم که معادل با FY بگیریم یا که 10% اضافه بسازیم یعنی که 42000 ضرب 1.1 انتر. با عین ترتیب expected tensile stress یا FU ایره ما میتونیم که 65% FY در نظر بگیریم 42000 ضرب 1.65 انتر. وقتی که ما انتخاب کردیم بعد برش میگیم که اوکی. وقتی که اوکی گفتیم متریال کانکریت و فولاد معرفی شد. از این بابت ما میایم سر define section properties frame section در قسمت که از ابعاد مقدماتی را با کالم‌ها و گادرها در نظر میگیریم که add new property در نظر میگیریم. در قسمت frame section property type کانکریت انتخاب میکنیم، rectangular انتخاب میکنیم. در قسمت سکشن که از ابعاد مقدماتی در تمام منازل که از ما در اول و پایه ها 35 در 35 میگیریم به اساس کد و به خاطر گادرها 50 در 35 و تمام منازل به اساس کد انتخاب میکنیم. در قدم اول بیم سکشن این انتخاب میکنیم و اینجا باش میگیم که 50 در 35 متریال M250 به خاطر کانکریت کانفاینمنت رینفورسمنت اینجا 4200 است و باش میگیم که بیم دیزاین است. کورش ما قدم اول 6.5 سانتی ما در نظر میگیریم. بین ترتیب در قسمت 6.5 سانتی انتر و بعدا برش میگیم که اوکی و بعدا برش میگیم که اوکی. ابعاد مقدماتی بیم سکشن در تمام منازل با خاطر گادرش 50 در 35 گرفتیم. اگر جواب نداد باز ما میتونیم که بعدا ابعاد به خاطر امو گادر مشخصه که در 50 در 35 جواب نداد اضافه بسازیم در غیر از 50 در 35 برش اوکی است. با این ترتیب add new property में کانکریت انتخاب میکنیم. ابعاد پایه را هم ما به شکل مربعی در نظر میگیریم. به شکل ابتدایی رکتانگولار انتخاب میکنیم. اینجا باش میگیم که کالم سکشن دپت است به خاطر کالم 35 در 35 در نظر میگیریم. 35 در 35 مارک کانکریت 250 کانکریت رینفورسمنت در قسمت لانگیتودینال بار و کانفاینمنت بار مردش 4200 چیزی که ما قبل معرفی کردیم. کالم است حال باش میگیم که رکتانگولار کانفیگوریشن که است. البته برای اینجا انتخاب میگیم که کالم به شکل رکتانگولار یا سرکولار. اینجا باش میگیم که شکل رکتانگولار است. ما اینو میخوایم که دیزاین کنیم پس راستن اینجا باش میگیم که رینفورسمنت تو بی دیزاین و بعدا باش میگیم که اوکی و بعدا هم باش میگیم که اوکی و بعدا باز هم باش میگیم که حالا در این قسمت به خاطر گادرها تمام گادرها ما 50 در 35 در نظر میگیریم که assign فریم سکشن انتخاب میگیریم. بیم سکشن با تمامش 50 در 35 در نظر میگیریم و پایین ترتیب با کالم ها که است در ابتدا 35 در 35 با تمامش انتخاب میکنیم. assign فریم سکشن اینجا باش میگیم کالم سکشن اپلای و اوکی. وقتی که از لحاظ لودینگ شد از لحاظ ابعاد مقدماتی برش انتخاب کردیم. از این بابت ما برش میگیم که analyze در این قسمت وقتی که شما انتخاب کردین set analysis option مستوی سیستم انتخاب میکنین. اوکی analyze run analysis run now این باش میگیم که frame analysis design بک نام سیوش میکنیم. وقتی که برد این شکل شیر فورس سیستم است که میتونین ایره
از لحاظ عکس العملش در قدم اول ببینید. از سر C1 یا کامبینیشن البته دید لود و سوپر دید لود عکس العملش است. با عین ترتیب اگه شما خواسته باشید که اکسل فورس رو چک کنید، شما بشه که اتوماتیک انتخاب بکنید اپلای و اوکی. این دیاگرام اکسل فورس است. با این ترتیب اگه خواسته باشید که فریم کیبل بخش شیر کار داشته باشه، دیاگرام اینجا باشه میشه شیر تو اپلای اوکی. این شکل شیر فورس میتونه، این البته به شکل سیستم غربی است. اگه شما خواسته باشید شکلش چک کنید، فریم کیبل انتخاب میکنید، شیر تو یوزر دیفاین، اینجا باشه میگید که یک علامه منفی کتش اضافه میکنید و باشه میگید که اپلای. این به شکل سیستم شرقی بهتون شد. و اگر خواسته باشید که اسکیلش تغییر بده، اسکیلش هم بتونه که تغییر بده. و اگر خواسته باشید که دیاگرام مومنت براتون نشون بده، اینجا مومنت ریتری اتوماتیک شو وایلز اپلای و اوکی. این دیاگرام بندینگ است. وقتی که شما انالیزتون تکمیل شد، از این بابت شما خواسته باشید که دیزاین براتون کنه، نظر به کدام لودینگ که شما کردین، پس دی قسمت شما در دیزاین منو من در کانکریت فریم دیزاین ویو ریوایز پرفرنسز دی قسمت کلیک میکنین، کد میتونید کد مطلوب نظرتون انتخاب کنید. دیگه قسمت ACI 314 موضوعات داریم قبل انتخاب است. اوکی میکنیم و بعدا هم اوکی. بعدا در دیزاین مینو میم کانکریت فریم دیزاین سلکت دیزاین کامبینیشن از سر موسیقی که یعنی سوپر ددلود و ددلود که ما در نظر داریم از روی این برای ما ایران دیزاین کنم اوکی. بعدا دیزاین مینو میم کانکریت فریم دیزاین استارت دیزاین چک اف استراکچر یک کلیک میکنیم، به این اساس براتون را دیزاین میکنه. به این اساس این قسمت اگر شما خواسته باشید مقدار سیخ ما چک کنین، این قسمت واحدش میشه که شما تغییر بدین، کیلوگرم فورس سانتی متر انتخاب کنین. این به اساس سانتی متر مربع براتون ثابته، براتون به اساس سانتی متر مربع براتون مقدار مساحت سیخ براتون نشون میده. اگر شما خواسته باشین که به اساس فیصدی براتون نشون میده، در دیزاین من کانکریت فریم دیزاین دیسپلی دیزاین انفورمیشن در دیزاین آوتپوت یه باشه میشه که باشه بگین که ریبار پرسنتیج اوکی. با این اساس براتون فیصدی سیخ براتون نشون میده که در این قسمت که شما میبینین فیصدی سیخ از 4% اضافه است که شما میتونید که ابعاد مقدماتی در این قسمت اضافه بسازید به خاطر کالم، چون در این قسمت در حالت کمتر از کریتیکال رسیده. شما میتونید که ابعاد کالم در منازل وسطی یا در منازل آخری اضافه کنید، یا میشه که به شکل اوورال میشه که ما 5 سانتی ابعاد کالم اضافه کنیم که با این اساس شما میشه که مدل الایو چک کنین باش بگین که اوکی. بعدا در قسمت بیاین در دیفاین section properties frame section در قسمت در کالم section بیاین modify show property اینجا بر 35 در 35 البته 40 در 40 انتخاب اوکی. بعدا هم اوکی. حالا براتون این پروسیجر پیش میره، انالایزش براتون میکنه. اگر شما خواستید پس براتون دیزاین چک کنه، دیزاین کانکریت فریم دیزاین استارت دیزاین چک اف استراکچر انتخاب میکنه. با این اساس مساحت سیخ براتون با سانتی متر مربع نشون میده. اگر شما خواسته باشید که مساحت پرسنتیج نشون بده، باز هم دیزاین کانکریت فریم دیزاین دیسپلی دیزاین انفورمیشن اینجا براتون با اساس ریبار پرسنتیج نشون میده اوکی. با این اساس فیصدی را براتون دیدین که فیصدی نظر به رنجی که شما دارین براتون فیصدی سیخ براتون اوکی که دیزاین فاینال تون بر اساس اینمی فیصدی هایی که شما در قسمت های پارچه‌های مختلف می‌بینید، شما می‌تونید که از روی این فیصدی ها استفاده و دیزاین فاینال تون به دست بیارید.